وقتی اسم ژانر درام رو میشنویم شاید فکر کنیم فقط قصه های غمگین با بغض‌های شکسته است. اما درام دنیایی فراتر از اینها داره. دنیایی پر از هیجان، کشمکش، انتخاب‌های سخت و پیچیدگی‌های انسانیت. درام تماشاگر رو دعوت میکنه به تجربه عمیق‌ترین احساسات و تفکر درباره زندگی و روابط اون. امروز با هم به دنیای شگفت‌انگیز انواع درام سفر میکنیم و فیلم‌هایی رو معرفی میکنیم که این ژانر رو به اوج خودش رسوندن. قبل از اینکه عمیق‌تر بریم سراغ دنیای ژانر درام، باید بگم که این ویدیو اولین قسمت از یک پلیلیست ویژه توی کانال سینمالوژیه، جایی که با هم به دنیای متنوع و جذاب ژانرهای سینمایی سفر می‌کنیم. هدف این سری آشنایی کامل شما با ساختار هر ژانر و معرفی بهترین فیلم‌های اونه. توی این مجموعه سعی کردیم فیلم‌ها بروزتر و تازه‌تر انتخاب بشن تا علاوه بر سرگرمی دید نوعی هم به ژانرها داشته باشیم. پس امروز شروع می‌کنیم با یکی از مهمترین و پرطرفدارترین ژانرها، ژانر درام. با من همراه باشید تا انواع مختلف درام رو بررسی کنیم و فیلم‌های شاخصش رو با هم بشناسیم. اول بریم سراغ تعریف ژانر درام و ساختار روایی اون. درام ریشه در واژه یونانی درن داره، به معنی عمل کردن. اما در سینما درام بیشتر از یک ژانر ساده است. درام یک ساختار روایی پیچیده است که حول محور کشمکش‌ها و تغییرات درونی و بیرونی شخصیت‌ها شکل می‌گیره. درام داستانیه که ما رو به دل پیچیده ترین احساسات انسانی میبره. داستانی که توی اون شخصیت‌ها با انتخاب‌های سخت و چالش‌های واقعی روبرو میشن. معمولاً درام از ساختار سه پرده‌ای استفاده میکنه. پرده اول معرفی شخصیت‌ها و جهان داستان، جایی که آرامش نسبی برقراره. پرده دوم آغاز بحران و چالش‌ها، جایی که شخصیت‌ها به مقابله با مشکلات می‌پردازن. و پرده سوم نقطه اوج و نتیجه گیری، جایی که سرنوشت شخصیت‌ها رقم می‌خوره. در واقع درام هنر نمایش تغییر و تحول در انسان هاست. اینکه چطور یک لحظه یا یک تصمیم میتونه همه چیز رو عوض کنه. همین باعث شده درام قلب تپنده سینما باشه و محبوبیت بی‌پایانی داشته باشه. بیایید با درام تاریخی شروع کنیم. ژانری که تاریخ رو زنده میکنه و ما رو به دل وقایع واقعی و تأثیرگذار میبره. اما درام تاریخی فقط نمایش وقایع گذشته نیست. تاریخ توی این ژانر خود شخصیت اصلی داستانه که بر زندگی انسانها تأثیر میذاره. فیلم اول اوپنهایمر محصول سال 2023 به کارگردانی کریستوفر نولان. این فیلم داستان دانشمندی رو روایت میکنه که در پروژه منهتن ساخت اولین بمب اتم رو رهبری میکنه. اما این داستان فقط پیشرفت علمی نیست، بلکه کشمکش‌های اخلاقی و روانی اون دانشمند رو هم به تصویر میکشه. اوپنهایمر با امتیاز IMDb 8.3 و نقدهای مثبت فراوونش نمونه‌ای کامل از درام تاریخیه که تاریخ رو به یک درام انسانی تبدیل میکنه. فیلم دوم 1917 محصول سال 2019 است به کارگردانی سم مندس. روایت دو سرباز توی جنگ جهانی اوله که مأموریتی غیر ممکن دارن. فیلم با تکنیک یک برداشت طولانی یا پلان سکانس تنش و اضطراب جنگ رو به شکل بی‌نظیری به ما منتقل میکنه. این فیلم برنده جایزه اسکار بهترین فیلم برداری شد و امتیاز IMDb اون 8.2.
یه نکته فنی مهم راجع به این فیلم اینه که 1917 از نظر فیلمبرداری تکنیکی پیچیده تر داره که با استفاده از نماهای طولانی ریتم درام رو حفظ میکنه و حس حضور واقعی در صحنه رو به تماشاگر میده. این تکنیک به ما کمک میکنه تا بهتر با شخصیت‌ها همراه بشیم و تجربه‌ای عمیق‌تر داشته باشیم. حالا سراغ درام عاشقانه میریم. ژانری که فراتر از داستان‌های کلیشه‌ای به پیچیدگی‌های عشق و تأثیرش بر زندگی انسان‌ها میپردازه. عشق توی این ژانر نیروی محرکه‌ایه که شخصیت‌ها رو تغییر میده و گاهی اونها رو به پرتگاه‌های عاطفی میکشونه. فیلم اول لالالنده، محصول 2016 به کارگردانی دیمن شزل. این فیلم داستان یک پیانیست جاز و یک بازیگر رو روایت میکنه که در لس آنجلس به دنبال رویاهاشون هستن. این فیلم برنده 6 جایزه اسکار با امتیاز IMDb 8. تلفیقی از عشق، رویا و واقعیته که با موسیقی و رنگ‌های زیبا داستان عاشقانه‌ای فراموش نشدنی برای ما ساخته. فیلم دوم پست لایفز محصول سال 2023 به کارگردانی سلین سانگ. داستان دو دوست دوران کودکی که سالها بعد دوباره به هم میرسن و درباره انتخاب‌ها و سرنوشت فکر میکنن. امتیاز این فیلم از IMDb 7.9. این فیلم با نگاه ظریف و شاعرانش به رابطه، زمان و عشق یک تجربه تازه در ژانر درام عاشقانه ارائه میده. نکته مهم راجع به فیلم لالالند اینه که درام عاشقانه رو با ساختار کلاسیک سه‌پرده‌ای روایت میکنه، اما با موسیقی و رنگامیزی احساسات رو چندین برابر عمیق‌تر میکنه. ولی پست لایفز بیشتر به روایت مینیمالیستی و واقع گرایانه نزدیک میشه که تماشاگر رو دعوت میکنه در لحظات کوچیک و شخصی بیشتر غرق بشه. بعد از این میرسیم به درام خانوادگی، ژانری که به ریشه های پیچیده ترین روابط انسانی میپردازه. روابطی که میتونن منبع عشق و یا منشأ بحران‌های عمیق باشن. فیلم اول A Separation، جدایی نادر از سیمین، محصول سال 2011 به کارگردانی اصغر فرهادی. این فیلم یک نگاه بی‌نظیر به تنش‌ها و تضادهای یک خانواده ایرانی داره و از مسائل حقوقی و اجتماعی هم غافل نمیشه. با امتیاز IMDb 8.3 برنده جایزه اسکار بهترین فیلم خارجی شد. فیلم با پرداخت دقیق به شخصیت‌ها و موقعیت‌ها نمونه درخشانی از درام خانوادگیه. فیلم دوم The Father محصول سال 2020 به کارگردانی فلوریان زلر، روایت یک مرد پیر مبتلا به زوال عقل و رابطش با دخترش. برنده اسکار بهترین بازیگر مرد با امتیاز IMDb 8.2. این فیلم با روایت غیر خطی و تکنیک‌های بصری تجربه سردرگمی شخصیت اصلی رو به ما بسیار زیبا منتقل میکنه. نکته مهم راجع به فیلم The Father اینه که از بازی‌های درخشان و تکنیک‌های تصویری برای نشون دادن وضعیت روانی شخصیت اصلی خیلی خوب استفاده میکنه. این باعث میشه تماشاگر نه فقط مشاهده‌گر بلکه شریک تجربه شخصیت بشه. درام روانشناختی ژانریه که مرز بین واقعیت و ذهن شخصیت‌ها رو به چالش میکشه و تماشاگر رو در جستجوی حقیقت همراه میکنه. فیلم اول جوکر محصول سال 2019 به کارگردانی تاد فیلیپس. داستان مردی که به تدریج به نماد آشوب و هرج و مرج تبدیل میشه. برنده شیر طلایی ونیز
با امتیاز IMDb 8.4. این فیلم با تمرکز بر مسائل روانی و اجتماعی تصویری تاریک و عمیق از سقوط یک انسان رو ارائه میده. فیلم دوم The Whale محصول سال 2022 به کارگردانی دارن آرونوفسکی. داستان مردی منزوی و چاق که تلاش میکنه رابطه خودش رو با دخترش بازسازی کنه. امتیاز IMDb 7.8. فیلم با بازی فوق‌العاده برندن فریزر به مضامین گناه، بخشش و تنهایی میپردازه. نکته مهم این فیلم اینه توی این ژانر موسیقی متن، نورپردازی و نماهای نزدیک برای ایجاد حس روانشناختی و عاطفی خیلی مهمه. هر دو فیلم از این عناصر به خوبی استفاده کردن تا عمق احساسات و سردرگمی شخصیت‌ها رو بسیار عالی منتقل کنن. درام حقوقی یا دادگاهی، نبرد ایده‌ها، حقیقت و عدالت، جایی که کلمات سلاح اصلی هن. فیلم اول The Trial of the Chicago 7 یا محاکمه شیکاگوی 7 محصول 2020 به کارگردانی آرون سورکین. داستان محاکمه 7 معترض سیاسی در آمریکا. با امتیاز IMDb 7.7. فیلم با دیالوگ‌های تند و صحنه‌های تنش‌زا تماشاگر رو به عمق عدالت و سیاست میبره. فیلم دوم آناتومی آف د فال محصول 2023 به کارگردانی ژوستین ترانتره. روایت پرونده قتل پیچیده‌ای که نگاه‌های مختلف به حقیقت ارائه میده. برنده نخل طلایی کن با امتیاز IMDb 7.7. فیلم با روایت چند وجهی پیچیدگی‌های اخلاقی و انسانی رو برجسته میکنه. نکته این ژانر اینه که درام دادگاهی معمولاً به دیالوگ‌های قوی و ساختار منسجم نیاز داره تا مخاطب رو پای داستان نگه داره. هر دو فیلم این اصل رو به خوبی اجرا میکنن. و بریم سراغ درام ورزشی. درام ورزشی بیشتر از رقابت و ورزش داستان مبارزه و پشتکاره. فیلم اول کینگ ریچارد محصول سال 2021 به کارگردانی رینالدو مارکوس گرینه. داستان واقعی ریچارد ویلیامز، پدر و مربی ونوس و سرینا ویلیامزه. امتیاز IMDbش 7.5. فیلم نشون میده چطور اراده و حمایت خانوادگی میتونه به موفقیت‌های بزرگ منجر بشه. فیلم دوم هاستل محصول 2022 به کارگردانی جیرن هالنده. داستان بازیکنی که با مشکلات شخصی و حرفه‌ایش دست و پنجه نرم میکنه و در تلاش به لیگ NBA برسه. با امتیاز IMDb 7.3 فیلم نمادی از امید، تلاش و غلبه بر مشکلاته. فیلم‌های ورزشی معمولاً از ریتم سریع و صحنه‌های اکشن ورزشی برای حفظ هیجان استفاده می‌کنن. اما توی مرکز روایت داستان انسان‌ها و مبارزه‌های درونی اونها قرار داره. خب دیدیم که ژانر درام چقدر وسیع و پر از رنگ و تنوعه. از روایات تاریخی و عاشقانه گرفته تا پیچیدگی‌های روانی و چالش‌های دادگاهی و ورزشی. درام داستان زندگیه با تمام سختی‌ها، امیدها و تغییراتش. شما کدوم نوع درام رو بیشتر دوست دارید؟ چه فیلم‌هایی توی این ژانرها به ذهنتون میرسه؟ حتما کامنت بذارید و پیشنهاداتتون رو با من و مخاطبین سینمولوژی به اشتراک بذارید. منتظر همراهی شما توی قسمت‌های بعدی هستم تا ژانرهای دیگه سینما رو با هم کشف کنیم. من احمد هستم و اینجا سینمولوژیه.